اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک دعایی که بسیار زیاد اهم است و منی دعاهای ائمه معصومین علیهم السلام و منی دعاهای بزرگا همیشه برش تاکید شده او عاقبت بخیری هست. امروز بسیار اهم مطالب را در خدمت شما درباره عاقبت بخیری که انسان از این دنیا با ایمان بوره بسیار اهمیت داره مطالب مختصر در خدمت شما بیان منم. 4 قسم انسان ها هسته. یکی که انبیاء علیهم السلام است، ائمه معصومین علیهم السلام است که اینا از شروع عمر خو بگر تا آخرین لحظه عمر خو از دنیا با ایمان مورن. اینها از اولی عمر خو بگر تا آخرین عمر خو اینها از دنیا با ایمان مورن و جای بحث هم نیه واقعا، چون اهل بیت علیهم السلام و انبیاء علیهم السلام معصومین علیهم السلام اینها عاقبت بخیرن. اینها از دنیا دا از با ایمان مورن، یعنی خدای نخواسته اینها در صورت الحاد نمورن، ملحد نمورن، کفر نمورن. یک گروه که من از مو بیس نمونی من اهل بیت علیهم السلام، چون اینها معلومه که عاقبت بخیر است. یک گروهیه که از اول عمر تا آخر عمر کافرن، از اول عمر تا آخر عمر د گناهها، د فسق و فجور و د بی‌حیایی و د گناهها که است مبتلا هسته. مو اینا هم بحث نمونیم، چون اینا هم از دنیا معلومه که عاقبت شر هستن، اینا عاقبت بخیر نین. اینا از دنیا با رسوایی مورن، با نابودی مورن، از دنیا با بغیر ایمان مورن، بغیر ایمان به خدا که است مورن. لذا این دو گروه از بیس از شما خارج است. سیمنا گروه که بسیار زیاد مهم است و مو د منی سوسایتی از خود د منی معاشره از خود د منی افرادهای خانی خو مو میتونی بینگانی که بعضی از افرادهای سیمنا گروه را شامل میشه که در شروع زندگی وقتی توقمونه بعضی از افرادها واقعا در راه راست است، در راه هدایت است، راه نیک است، کارهای خوب انجام میده، کارهای بسیار نیکو انجام میده، نماز خو میخوانه، دعای خو میخوانه، روزی خو میگیره، لیکن ساتھ بعضی از گناه ها هم از گیرش سرزد میشه و آهسته آهسته مو میگنی که این شخص و این انسان بر نفس خو غلبه نداره، بر نفس خو تسلط نداره. لذا استی د گناه ها و د صفات رذیله و د دیگه مصیبت ها که است مبتلا میشه که او عاقبت بخیری از خود از دست میده. شخص هایی که انسان هایی که عاقبت بخیری خود از دست میده شروع زندگی بسیار زیاد اینا مؤمن بودن، لیکن آهسته آهسته در مرور زمان by the passage of time تدریجا اینها هدایت را از دست میده. لذا اینها رو عاقبت شر. عاقبت از نه شر است و متاسفانه این گروهی که از ابتدای عمر خو در بعضی از عمرهای خو شروع عمر خو شروع زندگی خو اینها چیزا بودن دیگه، کارهای نیک انجام میدادن، لیکن چون گفتم تسلط نداشتن بر نفس خود، چون گناه میکردن، چون لاوبالی میکردن، لاپرواهی میکردن نسبت به گناه ها، لذا اینها هم آهسته آهسته از این دنیا امکانش بسیار قوی است که در صورت کفر بره و شیطان چیره در آخری لمحه بازی میده. و واقعا ما بین معاشره معززانی من، برادرانی من، عظیم افرادها زیاد است و مو زیاد افرادها را میگرنی که عاقبت بخیر نشدن، عاقبت شر شدن، در خانه مسلمان پیدا شدن، در خانه شیعه پیدا شدن. بعضی ها میگن که شروع نوحه میخواندن، بعضی ها شروع میگن که در مسجد شریک میشدن، گردی علما بودن، کتاب های دینی میخواندن، لیکن جو که رفتن چون تسلط بر نفس خود نداشتن و تسلط بر گناه ها نداشتن، تسلط بر صفات رذیله نداشتن، آهسته آهسته عزیزان من، برادران من، این افرادها به عاقبت شرعی مبتلا شدن و از دنیا در صورت کفر رفتن یا در صورت کفر مبتلا هستن. منی معاشره از مومن گرنی بعضیان واقعا یک نفر خودشی میگفت، یک نفر خودشی در منیمزی فیسبوک، منیمزی سوشال میدیا میگفت که ما شروع نوحه میخواندم، ما شروع در کدی علما نزدیک بودم، ما شروع کدی در امام باره بودم، نماز مو رفتم، لیکن علی ما خودشی میگم ما دالی کی سوچ منم او زمان را که در منی امام باره بوده، منی مسجد نماز میخوانده، نوحه میخوانده، اونمو رو علی چی میگه ما او زمان فضول بوده. خدای توبه، خدای الله اکبر. انسان در درجه میرسه، در حالتی میرسه، انسان در زی مصیبتی گرفتار میشه، عاقبت چی
بخیر ختم نمیشه که امو کارهای خوب خو را او به عنوان یک زشت و پلیدی و ویستینگ آف تایم او مد نظر میگیره. این موقع عاقبت شر دیگه. و منی معاشی از مو گفتم زیاد است پروردگار عالم خدا دستهای از مو را بگیره. واقعا خدا دستهای از مو بگیره. ما بریز خود دعا کنم. ما بریز لباس خو باید ناز نکنم. ما برای علم خو باید ناز نکنم. ما باید برای نماز خو ناز نکنم. هیچ کس برای نماز خو، هیچ کس برای دعاهای خو، هیچ کس برای اعمال خو باید ناز نکنه. معیار می است که در آخری عمر موزی دنیا در کدام صورت موری. مو از این دنیا در کدام حالت از این دنیا موری. با ایمان موری آیا یعنی خدا کرده یا نه خدای نکرده به ایمان که است مو موری. این سه گروه چهارم گروه که میگن انسان در شروع زندگی از خاطر غفلت و نادانی و در انحرافات مبتلا بوده، در گناه ها مبتلا بوده، لیکن آهسته آهسته رشد عقلی پیدا مونه، آهسته آهسته گو خداوند متعال فرج مونه، آهسته آهسته پروردگار عالم برایش توجه مونه. میگن که در آخری عمر بعضی از انسان ها عاقبت بخیر میشه. این بسیار مهم است که بعضی افراد ها شروع گناهکار بوده واقعا. مومین گرنی بعضی از افراد ها یمین دمنی استرالیا گر بینگرنی منی یورپ اگر بینگرنی انسان توق مونه حالات را. بعضی از افراد ها از کویتا کی رفتن بسیار حالت چی بد بوده، یعنی دنیا پرست بودن، گناهکار بودن، کمونیست بودن، خدا چی بودن، ایتیست بودن، اصلا خدا را مان نداشتن، اصلا مسخره میکردن دین را، اصلا مسخره میکردن مذهب را. لیکن امی که در استرالیا رسیدن چند مدت بعد امو لذت دنیا را دید و فهمید که لذت دنیا دمنی استرالیا هم نیسته. لذت دنیا دمنی زی گاڑی رنگارنگی دنیا هم پایدار نیسته. بعض هم به سکونی دنبال شما توجه کرد که بابا به اصل سکون طرف خدا هست، اصل سکون طرف عقیده فیت است، به طرف عزیزه که ما به طرف اهل بیت علیهم السلام بای ما بسیاری از افرادها را میشناسم. بالعکس بسیاری از افرادها را ما میگنید منی کویتا منی پاکستان که زندگی میکردن بسیار خوب افرادها بودن، با نماز بودن، با جماعت نماز میخواندن، همیشه نماز جمعهش قضا نبود، همیشه روزهش قضا نبود، دعاهایش قضا نبود، معازداریش قضا نبود. لیکن امین انسان ها را که دمنی کویتا بسیار خوب انسان ها بود، اینها در استرالیا که مورا یک دفعه هوا بدلی میشه، فضا بدلی میشه، اونجی مورا میگنی که عاقبت شر میشه و عاقبت بخیری خور که از دست میده. لذا چهارم گروهی که در شروع زندگی خو در رای راست نبودن، رای هدایت نبودن، لیکن آهسته آهسته توجه مونه، آهسته آهسته گناه ها را اعلام در رای راست مایا و این افراد های بسیار زیاد مومینگانی بعضی دمنی تاریخ هم است که از این دنیا با ایمان موره. شیطان شیر در آخرین لمحات بازی که است نمیده زنی من.